من بیرینگ کلکیولیتور رو که باز بکنم یه دونه در واقع محاسبه گری به این شکل برای من باز میشه که بر اساس اینکه چه دیتا اینجا وارد کرده باشم میتونه یه سری چیزا رو برای من محاسبه بکنه. میتونه ظرفیت رو حساب بکنه یا عمر رو محاسبه بکنه. شما از اینجا میاد یونیت رو انتخاب میکنید که میذارم SI. از اینجا استاندارد رو انتخاب میکنید که مثلا میتونید دیم بذارید یا هر استاندارد دیگه که طبیعتا برای یاتاقان ها SKF استفاده میکنیم. توی این قسمت نوع یاتاقان رو انتخاب میکنید که این میشه در واقع همون یاتاقان ساچمه‌ای معمولی که ما بهش میگیم بولبورینگ. این میشه رولر بیرینگ که غلطنده هاش استوانه است به جای ساچمه. تراست بال بیرینگ هم میشه یاتاقان های کفگردی که غلطندهشون ساچمه است و این هم میشه کفگردی که غلطندهش در واقع استوانه است. حالت اول هم یاتاقان هایی هستن که انگولار کانتکت، یعنی میتونه یه تنظیم زاویه‌ای هم داشته باشه. حالا هر کدوم رو که انتخاب بکنید اینجا سایز بندیاش میاد. اینا کداییه که تو استاندارد اسکایف هست. با همه اینا باید شما مهندس مکانیک آشنا باشید. هر یاتاقانی هم که اینجا انتخاب بکنید اینجا سایزش رو بهتون نمایش میده، مشخصاتش رو که میتونید اینجا در واقع تعیین بکنید. به عنوان مثال من مثلا این 6206 رو انتخاب میکنم که قطر داخلش هست 30، قطر بیرونش هست 62 که طبیعتا میلیمتره. بعد از اینکه یاتاقان رو اینجا انتخاب کردم، دیتاش اینجا اد شد، میتونید پارامترهای ساچمش رو تغییر بدید که من این کار رو نمی کنم چون نمیدونم که اعداد اصلیش چه چیزی میتونه باشه. میذارم دیفالت خودش بمونه. توی این قسمت باری که قراره بهش وارد بشه رو تعیین میکنید. من میام اینجا میگم که مثلا بارش باشه مثلا 50 کیلو، میشه 500 نیوتن. میگه با چه سرعتی میچرخه؟ من میگم مثلا 4000 RPM یا 3000 RPM، کاری ندارم. سالو رو که بزنید عمرش رو براتون محاسبه میکنه و این عمر ضرب در 10 به توان 6 دور میشه دیگه، یعنی بر اساس میلیون دوره. حالا شما خیلی راحت بر اساس اینکه حالا این انقدر دوره، اینقدر هم RPM داره تغییر میکنه، این به شما میگه که این انقدر ساعت میتونه مداوم کار بکنه. حالا این عدد رو اگه یه ذره بیشترش بکنید میبینید که این عددها خیلی کمتر شدن و از یه جایی هم به بعد دیگه براتون اصلا محاسبه رو در واقع متوقف میکنه. میگه که این بار برای اون یاتاقانی که انتخاب کردید بیش از حد زیاده و اصلا نمیتونه تحملش بکنه. این از ماجرای محاسبه یاتاقان. هیچ چیز خاصی بهتون نمیده. یاتاقان رو انتخاب میکنید، دیتا رو تعیین میکنید، عمرش رو براتون محاسبه میکنه یا لودش رو براتون محاسبه میکنه. چیزهای مختلفی میتونه باشه. دان رو میزنم. این از ماجرای بیرینگ کلکیولیتور. بیم کلکیولیتور میاد محاسبات مقاومت مساله‌ای براتون انجام میده. دسته‌های مختلفی از بارگذاری‌ها اینجا هست.